سلام. میخوام داستان زندگیم با بابای دخترم رو براتون تعریف کنم. من سال 92 با ایشون ازدواج کردم. رفتم بانه. ایشون قبلش ازدواج کرده بود، یه پسرم داشت که اون زمان 6 سالش بود. حتی میخواستم برام عروسی بگیرن، مامانش اجازه نداد. گفت عروسم چند ساله که فوت کرده. در صورتی که من بعدش متوجه شدم که اونا زن قبلیش هم زده بودن. اون بنده خدا قهر کرده بود، رفته بود خونه باباش، که بعدش یک شب میرم مهمونه خونه عموش و تو بانه زلزله میاد. تو بانه کهنه بودن، اگه از تو گوگل سرچ کنین تو بانه یه جا هست بهش میگن بانه کهنه. اونجا فوت کرده و خدا رحمتش کنه. یک پسرم داره، یعنی الان دختر من یه برادرم داره. بعد دیگه خلاصه برام عروسی نگرفتن و من همون شبی که رسیدم اونجا که میخواستم برام مثلا مجلس اینا گفتن نگیرین و اینا، من دیر وقت رسیدم. ساعت 1 و 2 با بابای دخترم رسیدیم اونجا و بعد از چند وقت رفتم دیگه. بعد دیدم خدا اینا همه ظرفا رو گذاشتن و مادرش گفت که فردا مژگان اینا رو میشوره. خودم اون شب خیلی تعجب کردم که مثلا چرا اینا اینجوری میگن. کسی رو نداشتم که با خودم ببرم بانه. مامانم خدا بیامرز خیلی پیر بود دیگه، همونجا تنهایی برای خودش بود و همسایه ها اینا بهش سر میزدن. یه چند روز زندی خونه مادرش بودیم تا گفتم مثلا من میخوام جداشم. خبر نداشتم که این حتی آه نداره با ناله سودا کنه. وقتی آمده بود اینجا خواستگاریم فقط برای من یه حلقه خرید، تمام همینو بس. بعد رفتیم یه جایی، به خدا اسم روستاهاش یادم رفته، اون ور بانه رفتیم تو روستا، برام خونه گرفت. یک راهرو کوچیک بود، بعدش میرسید به یه هال بزرگ، همینو بس. یه راهرو و یه هال و یه همون دستشویی که تو راهرو بود. اونجا هم گازش و ظرفشورش هم تو همون راهرو بود. بعد یه چاه عمیق هم تو حالش بود که یعنی یه دستگاه اکسیژن زده بودن تو حالش که وقتی اکسیژن قطع میشد این خودش صدا میداد، اتوماتیک صدا میداد. بعد من دیدم رفت از سمساری این وسیله اون وسیله اون وسیله رو خرید. منم که دیگه گفتم که چیکار کنم دیگه، حالا ازدواج کردم، به هر بدبختی باشه باید بسازم دیگه. ببخشید میخواد گریم بگیره. بعد یه مدت اونجا بودم. یه روز به شدت منو دعوا کرد، شروع کرد به زدن من، با مشت و لگد افتاد به جون من. این منو زد که تمام بدنم کبود شد. من دمپاییامو فقط دستم گرفتم، در راه رو باز کردم، شروع کردم به دویدن. به حدی منو زد که یه نونوایی کنار خونم بود صدای منو شنیده بود. وقتی که من فرار کردم رفته به صاحبخونه‌مون که طبقه بالا بود، گفته بود که این خانمشو خیلی زده، خانمش فرار کرده. یه گوشی نوکیا ساده داشتم، زنگ زدم به شوهر خواهرش، گفتم بیاین دنبالم، این منو زده. وقتی اومد دنبالم از دهنم اینا همه خون میومد. منو برد خونش، گفتم تو رو قرآن منو قایم کن، این الان میاد منو میکشه. گفت نه نمیاد. گفتم چرا؟ منو قایم کن. اونا بنده خدا رفتن بیرون، منو پشت اوبنش قایم کردن. یه بار بعد از نیم ساعت دیدم اومد به شدت شروع کرد به در زدن. خوبه اینا در رو من قفل کرده بودن، رفته بودن. بعد اومدیم، من حالم بد بود و اینا. خواهرش اومد گفت که موجا میخوای یه تست بدی ببینی باردار یا نه. گفتم نه فکر نکنم. گفت حالا یه تست بده. نمیدونم بدبختی بود خوشبختی بود چی بود که من تست دادم و دیدم باردارم. به بابای دخترم پیام دادم گفتم من باردارم. گفت که الا بلا باید اون بچه رو بندازی. بعد از اینکه 2 ساعت شب بود اومد دنبالم. من میترسیدم باش برم، یه موتور داشت، جرئت نمیکردم برم. بعد خواهرش گفت برو، این کاری نداره. من همون سمت میره، سمت یارسن یه جایی هست خیلی سراشیبیه، میره بالا. بعد از اونجا میتونی اگه یه آدم قلب بخوره میره وسط جاده پایین و دیگه مرگش حتمی. منو برد اونجا نشونیم، بهم گفت که برو طلاقتو بگیر، این بچه مال من نیست، برو بچه تو از بین ببر. گفتم یعنی چی بچه مال من نیست؟ تو چه بدی از من دیدی؟ چرا اینقدر من اذیت میکنی؟ من الان باردارم شیری طلاق بگیرم، با بچه کوچیک برم، مامانم مریض، برم چیکار کنم؟
یعنی میترسیدم جوابش رو بدم. میگفتم الان از اینجا منو یه حولم بده، من همینجا قیل میخورم میرم پایین، همینجا میمیرم. بمیرم برای دخترم. از وقتی که اومد فقط سختی کشید. سوار موتورم کرد، منو برد خونه دوستش، شام اونجا بودیم. بعد منو برد خونه مادرش. نگو این وقتی که از خونه من فرار کردم منو میزد، اومده با موتور بیاد دنبالم، با موتور افتاده و تمام دست و پاش اینا زخمی شده. مادرش به جایی که به من بگه میگفت مهمون داریم هیچی نگی یا نگی منو زده، حالا سر صورت من همه کبود. میگفت بگو خوردم زمین. بعد به پسرش میگفت الهی قربونت برم، الهی فدات بشم مادر که خوردی زمین. ساعتم طولانی شد، باز ادامهشو با دوباره براتون تعریف میکنم.